سلام، به کانال با ما قدم بزن خوش اومدین. سلام به همه همراهان عزیز کانال با ما قدم بزن. ما تو کانالمون به جاهای مختلف ایران میریم، اونجاها قدم میزنیم و تصاویرش رو با شما به اشتراک میذاریم. اگه به این سبک از ویدیوها علاقه‌مند هستین، ممنون میشم که کانال ما رو سابسکرایب بکنید و اگه اون زنگوله کناری رو فشار بدین، هر زمان که ویدیو جدیدی آپلود بشه، اولین نفر شما با خبر میشین. امروز به روستای زیاران سر میزنیم. از زیبایی‌های طبیعت لذت ببرید.
ممنون که تا انتهای این ویدیو هم همراه ما بودید و ما رو تماشا کردید. سابسکرایب، لایک و کامنت یادتون نره و حتما ما رو به دوستانتون معرفی بکنید.